قبلا توی دندونپزشکی کار میکردم، البته به جز اون حالا کارهای صندوقداری و آرایشگاه و اینا هم کار کردم، ولی یه تایم خیلی طولانی دندونپزشکی کار کردم چون علاقه داشتم، میخواستم برم دندون بخونم، حالا طبق یه شرایطی نشد. بعد حالا فعلا اومدم اینجا یه کاری برای خودم راه بندازم ببینم نتیجه چی میشه. این ایده فروش آش و عدسی اصلا از کجا اومد؟ همین یه شب داشتم با دوستم صحبت میکردم اینکه چجوری حالا یه کاری برای خودمون داشته باشیم، به این نتیجه رسیدیم حالا یه فروش اینطوری داشته باشیم که به آش و عدسی رسیدیم. این کار رو که شروع کردی سرمایه اولیه‌ای داشتی؟ چیزی داشتی؟ این سرمایه اولیه سرمایه میخواد اما نه اونقدر. خب میدونید چون بالاخره یه حالت دست فروشی داره، اما حالا نمیدونم قابلمه میخواد، ظرف و ظروفشو میخواد، حالا حبوباتی که میخوای بگیری اینا همه هزینه داره. خب ولی خب اون چنان سرمایه‌ای نداره. خب یعنی کم کم شروع کردی کم اضافه شروع کردی کردم. آره دیگه مثلا هی فروختم دوباره هی وسیله خریدم. مثلا اول از یه قابلمه کوچیک شروع کردم بعد یه دیگه گذاشتم.
بذارید اینجا بچینن مورد تنگان چیکار دیگه یه آسان شده از دست من؟ نه چرا؟ یه چیزی بود بدینه چطور بود؟ خیلی خوشمزه بود. مرسی.
بچه خوب بود؟ عالی بود، دست درد نکنه. مرسی. یک دو سه. چرا حتی پول نقد دارم، کارت هم ندارم در من هم 7 سال دندون پزشکی کار کردم. چند ماه؟ 7 سال. 7 ماه؟ 7 سال. 7 سال؟ من 7 سال دندون پزشکی. چطور شد که اینجا رو انتخاب کردید؟ دیدم وایسا چطور شد؟ آره دیگه من دارم بهتون میگم. خب نه چطور شد؟ چی شد که اومدید این نقطه از بازار؟ اومدید بازار 15 خرداد. خب من با یکی از دوستان مشورت کردم. حالا کجا بریم از لحاظ شلوغی رفت آمدش اینکه بتونم چیزی بفروشم. دیگه با دوستم مشورت کردیم اومدم اینجا.